درود بی پایان به ایران، درود بی پایان به همه شما دوستان عزیزی که بیننده این برنامه هستین. در خدمت یکی از مفاخر ایران هستم. ایشون یکی از محققین و مخترعین بزرگ ایران و بلکه بگم دنیا هستن و اتفاقاتی براشون افتاده از حدود 20 و چند سال پیش تا به الان. میخوایم داستان ایشون رو بشنویم، هم ضمن اینکه با ایشون آشنا میشیم داستانشون هم بشنویم و اینکه چطور کل این سیستم ایشون رو محدود کرده. میریم پیش جناب آقای جمشید آریان و صحبت ایشون رو میشنویم. جمشید خان درود بر شما. درود بر شما، درود بر پارسیان، درود بر هموطنان عزیزم. سپاسگزارم از اینکه دعوت برنامه رو قبول کردین و من یه مجموعه تقریبا داکیومنتری های کوتاه، مستندهای کوتاه شما ساختین توی یوتیوب گذاشتین، اونا رو دیدم و واقعا اصلا باورم نمیشد که ما یه همچین جواهری داریم و الان هم کشورمون محروم ازش، هم مردم دنیا محرومن از اختراعاتی که شما انجام دادین، کارهای بزرگی که شما انجام دادین. میخواستم خودتون از ابتدا بگین که اصلا ثبت این اختراعات به چه شکل انجام شد، در چه سالی شروع شد و بعد با هم بیایم جلو تا به امروز. من کارامو از کودکی شروع کردم. حالا داستانهایی که من از اون موقع به یاد دارم میتونم شروع کنم. مثلا ساخت هواپیما بود یا قایق بود یا اینکه بیایم جلوتر از زمانی که این شورش اتفاق میفته از اونجا چه کارهایی انجام دادم، چون من بهترین خاطراتم، بهترین کارهای علمیمو در زمان شاه ایران انجام دادم. یعنی امکاناتی که اون موقع بود برای منی که پدرم یک مکانیک ساده بود و ما در یه طبقه پایین اجتماعی این فوق‌العاده بود. یعنی براتون شاید جالب باشه که عزیزان من، بذارید اون تیکه رو من یه مقدار بگم اگه قرار از گذشته شروع. بعد برسیم به این که من از 18 سالگی که این شورش اتفاق افتاد چه بلایی سرم اومد و الان چرا در این زندان مدرن در غرب گرفتارم. من اولین کارم، یعنی یادم میاد یه هواپیمایی رو به ابعاد مثلا طول 50-60 سانتی متر ساختم. هنوز به علم آیرودینامیک هیچ آشنایی نداشتم. هواپیمای مدل اصلا نمیدونستم چیه. دبستان میرفتم و مدرسه دادمهر بود در جنوب کشور، جنوب تهران. موقعی که اینو ساختم با کاوچو و یه موتور ضبط صوتی که خراب شده بود، اونو کندم گذاشتم به عنوان موتورشو. مدیر مدرسه به عنوان کاردستی ما اینو برده بودیم، منو صدا میکنه و اون اولین باری بود که تو صف منو بدون مقدمه معرفی میکنه و متوجه میشم که خب این برای مردم این جور فعالیت‌های علمی مورد توجه هست. خوشبختانه اون ساختارهای زیر ساختایی که نیاز بود برای اینکه امثال ماها بتونیم خودمون رو بیاریم بالا وجود داشت. کانون فرهنگی کودکان و نوجوانان بود، باشگاه هواپیمایی مدل بود. من رفتم عضو شدم و اونجا علم آیرودینامیک رو یاد گرفتم، برای اینکه کتابایی که اونجا بود که بعضیاشون مجانی بود، اونجا با علم آیرودینامیک آشنا شدم که اصلا یه هواپیما چطور پرواز میکنه، چطور میتونی طراحی کنی بسازی. و اون موقع ما هواپیمای مدل میساختیم. اول کنترل لاین بود با کیبل بود، ولی بعدا ریموت کنترل بود. من دارم راجع به 40 و 50 سال پیش صحبت میکنم، 52 سال پیش صحبت میکنم که من هواپیمای ریموت کنترل ساختم و موتور هواپیما رو 75 تومن فقط خریدم که میتونم بگم 2 ماه پولامو جمع کردم تا تونستم اون موتور رو بخرم. علم آیرودینامیک شروع کردم. بعد الکترونیک رو، تلویزیون رنگی تازه اومده بود ایران و معلم ما مثلا تلویزیون رنگی خریده بود. یه مجله میاره به نام رادیو تلویزیون، میگه که من تلویزیون خریدم اینا. من میرم همون روز اون مجله رو به قیمت 3 تومن میخرم، 30 ریال. و با اون مجله الکترونیک شروع میکنم. یعنی
میرم توی قسمت نیمه هادی ها رسان. البته ابتدا ما لامپ استفاده میکردیم، هنوز ترانزیستور تو مارکت ایران نیومده بود. اولین رادیو لامپی من لامپایی به طول مثلا 12 سانتی متر و قطر مثلا 3-4 سانتی متر بود که ما با هم دیگه لحیم میکردیم تا رادیو بشه. ولی بعد صنایع الکترونیک شیراز رو شاه ایران راه اندازی میکنه و اولین ترانزیستور 2308 و آیسی 555 رو من مدین ایران میخرم. من نگرانم این نویز شما رو داره اذیت میکنه، با شیشه رو بیارم بالا. خب من کارامو از دوران کودکی شروع میکنم. علاقمند بودم به اینکه چیزایی رو خلق بکنم و معمولا میتونستم همه چیز رو از قبل از اینکه شروع به ساخت کنم تو مایند خودم 3D بسازم و با هواپیما شروع میکنم. بعد میرم سراغ الکترونیک. البته وقتی میگم هواپیما، اون موقع امکاناتی در ایران فراهم بود، اون زیرساخت‌های آموزشی فراهم بود. مثل باشگاه هواپیمای مدل عضو میشم، علم آیرودینامیک رو اونجا یاد میگیرم و ما به ساخت هواپیماهای مدل که باید یک کنترل پرواز میکردن، من این کار رو 50 سال 52 سال پیش انجام دادم. یعنی وقتی علم آیرودینامیکی بدونی دیگه نیازی نیست بری کیت بخری و کیت ها رو به هم دیگه وصل کنی هواپیما پرواز بشه. خودت میتونی هواپیما طراحی بکنی با چوب بالسا و اون مواد و اینا هواپیما رو پرواز کنی. همه چیز خوب بود. گلایدر رو یاد گرفتم، با اینکه پدر من کارگر بود، ما از یه طبقه پایین اجتماعی بودیم جنوب شهر تهران، ولی این امکانات برای امثال من فراهم بود. من با پرواز 5 تا 1 تومانی میرفتم خلبانی هواپیمای گلایدر رو در تهران نو دوشانتپه یاد گرفتم. اجازه بدید از این مسئله عبور کنیم، چون خاطرات بسیار زیاد و خوبی من از دوران کودکی دارم و کارهایی که انجام دادم در اونجا بسیارم. تا اینکه در آغاز 18 سالگی این اتفاق شومی افتاد و منی که توی دنیای علم و هنر بودم، یه دفعه متوجه میشم که یه سری به خصوص اینایی که تحصیل کردن خارج از کشور در یه آدم نقش روشنفکر میان برای مردم سخنرانی میکنن یا صحبت میکنن و متاسفانه یا گروه‌های چپن یا خودشون از جای دیگه میدونن و این اتفاقات رو برای کشور ما در کنار دیگرانی رقم زد. من اولین باری که اوایل این شورش من میرم هر کسی یه ساختمون گرفته، مثلا من اسم گروه ها رو نمیبرم، چپیا یه بیلدینگ داشتن، اون یه بیلدینگ، من همه اینا رو میرم تو میام بیرون. تمام این سازمان ها رو، البته اصلی هاشون 5-6 تا بیشتر نبودن، همه رو میرم تو، همه هم به من یه فرم میدن بیا عضو بشو، اینا همه رو میخونم، من جمله خود رژیم فعلی رو. اونجا هم میرم تو، همه رو نگاه میکنم، میبینم نه اینا هیچ کدوم اون چیزی که من فکر میکنم نیستن. اینه که تا امروز که 64 سالمه، در آستانه 65 سال هستم، هیچ وقت عضو هیچ گروه سیاسی گروه نشدم. حالا ما در آینده من یعنی دوست دارم که این مجموعه‌ای با هم داشته باشیم و ما بیشتر با شما آشنا بشیم. فکر می‌کنم لازمه همه مردم دنیا شما رو بشناسن به نظر من، و برای همین حتما راجع به اینکه چرا شما عضو اون گروه ها نشدین و اینا حتما صحبت می‌کنیم. امروز اگر اجازه بدیم میخوام که بریم به سراغ اختراعات شما، مخصوصا ماشین‌های الکتریکی. من میاد تو ذهنم. ببین نه خوبه. میدونی چه جوریه؟ من یه دفعه نمیتونم باید بگم به تو، من رفتم تو ساختمون مجاهدین، تو ساختمون فدایان خلق. من 18 سالم بود، کتابای اینا رو گرفتم، من همه رو نگاه کردم، بعد از اونم رفتم این سپاه اونم دیدم، حرف همه رو گوش دادم، اومدم بیرون گفتم اینا هیچ کدوم اینا همه رو عقلم نمی‌رسید، نمیدونستم اینا کیان، نمیدونستم اینا مثلا انقلاب شده، اینا رو هیچ چیز، جیمی کارتر، من اینا رو نمیشناختیم. این خنگا تلویزیون شاهنشاهی که چیزی نمیگفت که ما یاد بگیریم. اگه اون میامد میگفت که آقا اینا حالا بگذارید. ببین موقعی که این شورش اتفاق میفته، من بعد از اینکه میرم به سمت سرچ میکنن تمام این گروه های سیاسی رو یکی یکی وارد ساختمون هاشون میشم، میام بیرون.
میگم خیلی خوب، این من باید به همون کارهای علمیم برسم. یعنی همونجا یه دیوار بین خودم و هر چی مسائل سیاسی بود کشیدم و اومدم توی تولید و کارخونه. اولین کاری که کردم تصمیم گرفتم یه هواپیمای یک نفره بسازم که عکسش رو حالا من برای شما میفرستم، شما منتشر بکنید. این فرودگاه رشته و من کنار هواپیما وایسادم. موتور هواپیما فلکس واگن، یعنی یه ماشین فلکس خریدم 5000 تومان، موتورش کندم برداشتم گذاشتم رو هواپیما و این 1350 و سال 1358 در فرودگاه رشت. این اولین کاری بود که من به موقعی که شورش شد انجام دادم. اون کسایی که از این هواپیما بازدید کردن، استاندار انصاری بود که کشتنش. دلیلم داشت کشتنش، برای اینکه جزء هیچکی نبود. بنده خدا اومده بود، یه مهندس بود مثل که امریکا درس خونده بود، اومده بود درست کنه. آدمای خوب و خودشون میزدن دستش می آوردن. اون بنده خدا رو رفت. تو اون دوران من اولین خاطره ای که دارم شوکه شدم، یه هواپیمای سه حیاتی طراحی کردم. ببینید اون موقع ما یه دانشسنی ها داشتیم، یه دانشمند داشتیم میره رادیو تلویزیون. حالا من 17 سالم در زمان شاه. این ستاره داشت. هیچ مقاله علمی که هواپیمای سه حیاتی وجود داره. سه حیاتی یعنی زیر آب هست، میاد روی آب و بعد پرواز میکنه. من هیچ چیزی رو در این مورد پیدا نکردم و اینو کرییت میکنم که من چنین چیزی میخوام بسازم، دیزاین میکنم، چون هواپیما رو ساخته بودم، حالا میخواستم اینو بسازم. اینو میفرستم به وزارت دفاع. میخواید بگیم که چجوری موانع بر سر من جوون از 46 سال پیش به وجود میاد. این اولین باری بود که من با دولت داشتم برخورد میکردم و پیش خودم گفتم این یک هواپیمایی که میتونه در خدمت ارتش ایران باشه برای محافظت از کشورم و میتونه تو آبهای دریای پارس، من اعتقاد دارم ما باید بگیم دریای پارس، بزرگتر و بهتر از خلیج فارس هم شاید باشه، تو آبهای دریای پارس میتونه زیر زمین بشینه و هر زمانی دلش بخواد بیاد توی آب و پرواز. من اینو فرستادم برای وزارت دفاع. حالا چرا عقلم نرسید یا نخواستم برای سپاه بفرستم و نمیدونم. یعنی من بعد سیاسی نداشتم ولی فکر میکردم ارتش باید این کار رو بکنه، نه یه گروه کوچیک تازه تأسیس. و الان نامش دارم، اگه بخوای منتشر کنی نامه اون سال دارم، یه نامه اینقدیه، سایز اینقدیه، زده خیلی محرمانه. به من پاسخ داد و منو دعوت کرد تهران، توی نزدیک نیاوران. وزارت نیرو اونجا بود، باتری سازی، الان یه چیزایی یادم. من رفتم توی یه جلسه ارتشی‌ها نشسته بود، یعنی به نظر می اومد لباسا نظامی بود، مال گروه‌های دیگه نبود، مال سپاه نبود. به من گفتن که این چیه، تو راجع به چی داری صحبت میکنی؟ هنوز امریکایی‌ها چنین چیزی نساختن، همین هواپیما رو ما نمیتونیم بسازیم، تو میخوای بری زیر آب بیای بیرون پرواز کنی. گفتم خب این طراحیشه، شما نمیتونید بر اساس اینکه امریکایی‌ها نساختن به من بگید تو نمیتونی بسازی. باید اینجا مهندسین رو بیاری بشونی، بگی وزن هواپیما چقدره، چه فشاری رو میتونه زیر آب تحمل کنه، اکسیژن از کجا تامین میکنه، موتور باید چند هورس پاور. تو به نظر علمی بگی نمیتونی بسازی با فرمول. چون من آیرودینامیک و علم پرواز دیگه میدونستم، وقتی بچه بودم یاد گرفته بودم. اینا یکم همدیگه رو نگاه میکنن، هیچ کدوم نمیتونستن بگن که چرا این هواپیما نمیتونه پرواز کنه. یه سرهنگ بالاتر از همه بود، گفت بیا بیرون من تو رو کار دارم. از اون جلسه منو آورد بیرون. اونجا شوکه شد، اصلا بدون مقدمه یک کلمه بگم. خیلی هم صداشو آورد پایین، برو امریکا. من دیگه جا خوردم، مگه اینا نیومدن کشور رو درست کنن؟ چرا میگه برو امریکا؟ من اینو نگو که کسی من به تو گفتم. یعنی خودشم میترسی. برو امریکا. این برو امریکا رو من برای 10 سال شنیدم و هر بار که شنیدم، از هر مقامی که شنیدم، شکنجه شد. چون کشور ما اشغال شده،
اینا مأموریت داشتن کشور من رو تخریب کنن. برای همین این اواخر نمیگفتن امریکا، گفتن برو چین، آقا برو دبی، هر جا میخوای برو، فقط تو ایران نه. گوش میدم سوالی دارید در خدمت. این یه خاطره بود که چون مربوط به 45 سال پیش بود، فکر کردم برای مردم میتونه بله. جالب. بعد اون طرح که اصلا کلا چی شد؟ اون طرح اون بعد طرح فهمیدم جنگ ستارگان امریکا چنین طرحی رو یعنی وقتی خوندم هم ذوق کردم هم یکم دپرس شدم، گفتم اوه بس قبل از من یکی دیگه این ایده رو داشته. ولی از این نظر خوشحال شدم که من به چیزی فکر میکردم که یه جای دیگه روش کار کردم، ولی خب هیچ وقت اونا پروداکشن نکردن. یعنی منم شاسی رو ساختم، حتی عکس شاسی رو دارم، منتها امکانات اینو نداشتم، پول اینو نداشتم که بیام اونو کامل بسازم. حالا الان که گفتی یادم اومده، اگه یه تیم دانشجویی پیدا بشه هر جای دنیا، من فعلا زنده‌ام، حاضرم بهشون کمک کنم هواپیمای سیاحتی رو بسازم. بله. ببینید من توی اون به اصطلاح فیلم‌های کوتاه، مستندهای کوتاهی که خودتون ساختین، دیدم که چند تا ویدیو بود راجع به خودروهای الکتریکی که شما طراحی کردین. خیلی هم مدرن و بروز بود ظاهرش، و یه برنامه‌ای هم بود توی استرالیا که شما یه خودرویی رو میگفتین که با سالی $100 میشه مثلا این خودرو رو حرکت داد، و شارژش هم ظرف 6 دقیقه شارژ میشه این خودرو، و میتونه 300 کیلومتر هم راهپیمایی کنه. میخواستم از نقطه شروع این طراحی خودروی الکتریکی رو با هم شروع کنیم، چون فکر میکنم اصل داستان از اینجا شروع میشه، اصل برخورد شما با سیستم. و یعنی خودتون حتما متوجه شدین که سیستم فقط جمهوری اسلامی نیست، سیستم بزرگتری است که به نظر من اصلا جمهوری اسلامی رو هم همون سیستم داره کنترل میکنه. میخواستم اینو از داستان خودرو الکتریکی با هم شروع کنیم. ببینید خودرو الکتریک غم بزرگ من، برای اینکه ایده ای بود که موقعی که سال 2000 میلادی 1999، یعنی 26 سال پیش وقتی اومد سراغم، من همه چیزو میگم این تو گفتم خب این فیوچره. ببین وقتی میگی فیوچره یعنی شما تمام سیستم انرژی، حمل و نقل و همه اینا رو باید بالانس کنی، بیا یه چیزی رو بگی و بعدم باید سلوشن داشته باشی، راه حل داشته باشی. خودرو الکتریکی که اختراع شد اواخر قرن 18 اون سلوشن نبود، اون 8 اشکال استراتژیک داشت. من اون اختراعاتی که در تهران ثبت کردم 2002 میلادی که 4 تا بود اصلی بودن، اون راه اون ایرادات خودروهای الکتریکی دهه قرن 18 19 رو برطرف کردم. اختراع رو ثبت کردم، آمدم به 4 تا وزارتخونه نامه زدم، گفتم حالا من کارخونه دارم، پول تو حسابم هست، ثروتمندم و ثروتم رو از راه پروداکشن، مانیفکتچرینگ قطعات به دست آوردم. یعنی همون کارخونه‌ای که تو 18 سالگی من بلوکش رو گذاشتم، با دوچرخه پا می‌زدم از ساغر سازان میرفتم روبروی فرودگاه، اون کارخونه بعد از مثلا 15 سال اینا شد 2 تا و من حالا آدم ثروتمندی هستم، با حالا میخوام کارخونه خودروهای الکتریک هوشمند رو در ایران راه اندازی کنم. سال 2000 تصمیم میگیرم، نقشه ها رو میکشم، ایده ها رو داشتم و ساختای شاد و میام IV792 رو میسازم. ببین استرالیا میاد میگه جمشید آریان رو میگه جیم آریان، حتی به من نمیگه ایرانی، میگه آزی اینونتر. آزی یعنی پدر منم، پدر بزرگ منم باید استرالیا بده. در صورت یعنی شما الان استرالیا بری به دنیا بیای تو آزی نیستی، ولی من شده بودم در ظرف 1 سال آزی. من 1 سال رفته بودم تو استرالیا، تو اون تلویزیون رفتم. خب آزی اینونتر، اینونت the first intelligent electric car، یعنی اولین خودروی الکتریک هوشمند جهان. ببین تلویزیون خارجی خالی نمی‌ماندن، خودروی الکتریک ما رو 120 سال پیش بود. یعنی خودروی الکتریک هوشمند کار جمشید بود، نفر دوم نداریم تو دنیا. متا اون نگفت که این قبلش 2 تای دیگه ساخته، اولیش ایران ساخته، هیستوری رو نگفت.
اون میخواست روی سیاست خودش، منافع خودش زوب کنه. و من دارم شما رو از استرالیا میبرم به ایران که بابا قبلش من تو ایران ساختم. IV792 بود و این IV792 بود که بعد از اینکه من 90 دقیقه میرم تو تلویزیون شبکه 2 چشما رو باز میکنه، غرب متوجه میشه و اونجا داستان و مشکلات من شروع میشه. گوش میدم. جمشید خان، من میخواستم ببینم که اشاره کردین که قرن 18 اولین خودرو الکتریکی طراحی شده بود و از 4 تا ایراد اساسی داشت. این اگه ممکنه خیلی کوتاه ما بگین که اون 4 تا ایراد اساسی چی بود که شما برطرف کردین و بعد این نامگذاری‌ها بر چه مبنایی انجام شد؟ این شماره گذاری، اون حروف انگلیسی، اونم من خودم برام یعنی کنجکاوم که بدونم که چیه داستان این نامگذاری. ببینید وقتی شما سوال فنی میکنی، اگر من کامل جواب ندم گیرنده فکر میکنه اون اطلاعات کافی نیست. اگر کامل جواب بدم وقت برنامه شما گرفته میشه. ولی من سعی میکنم اینو جمع جور کنم. خوشحال میشم گاهی اوقات بیایید به من کمک بکنید که ما تایم بتونیم کنترل کنیم. ببینید EV یا الکتریک ویکل همون سیستم پلاگینه. یعنی شما مثل جارو برقی یه پریز ور میدارید میکنید. الان این دستگاه پلاگینه دیگه. این ستونی که اینجا هست دقیقاً هم به طور تصادفی این پلاگ تسلا رو میتونید به این بزنید شارژ کنید. من خودروی الکتریکی خودم رو با این شارژ میکنم. خب این سیستم اختراعش مال امروز نیست، این مال 120 سال پیشه. ایراد این اشکال این خودروهای الکتریکی که الان هم همونه دارن تولید میکنن ها. یعنی الان تسلا، پورشه، مرسدس چیزی که داره تولید میکنه همونه. متأ قیافش عوض شده، سرعتش بیشتر شده. همون سیستم پلاگینه، همون سیستم پریز و دو شاخه تقریبا اینجوری بگم. خیلی شما سیم فرو می‌کنید تو دو شاخه. بله بله. ببینید یکی اینا رنجشون محدود بود. دوم اینا زمان شارژشون طولانی بود. میره با پترول استیشن تو 5 دقیقه بنزین پر میکرد. میخواست باتری شارژ کنه 800 باید وای میساد. وزن باتری‌ها سنگین بود. ببین اینا ایرادای من همه رو نمیخوام، اون مهم‌ها رو دارم به شما میگم. وگرنه باید 3 ساعت صحبت کنم. و این 3 تا آیتم خودش خیلی مهمه. توی رقابت خودروهای بنزینی جلو بیفتن. حالا من میخواستم خودروی الکتریک به خاطر انوایرمنت برگرده، باید اشکالاتش برطرف میشد. یعنی زمان شارژ باید میشد 3 تا 5 دقیقه، وزن باتریا باید لیمیت میشد، میامد پایین و از اون برم شتاب و سرعت و دیزاین باید گسترش پیدا میکرد. به خاطر همین، به خاطر اینکه این بتونه انرژیشو تو 3 دقیقه تامین کنه، دیگه نمیتونست پلاگین باشه. چون من یه مثال میذارم، من توی ژاپن سخنرانی داشتم. میتسوبیشی یه شارژر فست شارژینگ صحبت کرده. حالا مثلا شما فست شارژینگ الان چه 5 سال میشنوید، من دارم راجع به 15 سال پیش صحبت میکنم. کابلش به این بزرگی بود. بعد گفت این مثلا تو 15 دقیقه ما میتونیم شارژ بکنیم، دیگه ما نیاز به سیستم رباتیک تو نداریم مثل آریان. گفتم خب میشه یه خانم صدا کنید بیاد اینو برداره بکنه توی ماشین. یکم اونجا موند. یعنی این رئیس کل انجینیرینگ میتسوبیشی بود. گفتم خب باید چیزی که فکر میکنی حساب اینو بکنی که فقط وزن اون پلاگین نیست، که چقدر تو مس استفاده میکنی برای اینکه این قدرت انتقال بدی. و ما تا کی باید مثل شما رو تامین کنیم؟ میدونی که کلا مثل دنیا رو ماست که از 2600 سال پیش به این بر ما داریم تامین میکنیم. هنوزم دارن اونجا رو میکنن و مثل اونجا رو میارن. به هر حال منظور من اینه که این سیستم قدیمیه. من روشی که اومدم گفتم ما به یک ارتباط دیتا برقرار میکنیم بین شارژ اینفراستراکچر و خودرو الکتریک. چون این ارتباط دیتا یعنی هوشمند، اینتلیجنته. میشه گفت کوانتومیه مثلا؟ میشه گفت نه کوانتومی. اینتلیجنته، کوانتوم نیست. IEV یعنی من EV رو الکتریک ویکل کردم اینتلیجنت الکتریک ویکل. اون موقع افشین جان ما اسمارت فون توی مارکت نداشتیم ما. یعنی این ایده که یعنی من وقتی گفتم اینتلیجنت الکتریک ویکل تو کنفرانس EVS 20 تو لانگ بیچ کالیفرنیا اومدم سخنرانی کردم، بغل هتل هایت اونجا، خوب یادم. اونجا وقتی اینو گفتم یه 200 نفر نشسته بودن. بعد از سخنرانی اومدن گفتن، حالا اونا خودشون استاد دانشگاه، IEV، چون اسمارت فون تو مارکت نیومده بود.
زود بود برای دنیا تو بیای راجع به چیزی که هنوز خودروش تایید نشده تو بیایش بگی که آقا این ما اون ورش رو داریم نگاه میکنیم، این باید توی 3 دقیقه انرژی بگیره. این چیزی بود که کار منو متفاوت میکنه. یعنی من اومدم گفتم من سولوشن دارم، شما دیگه نگران اون 8 ساعت شارژ تایم نباشید. گوش میدم. سولوشن میشم راه حل و آی ای وی هم یعنی آی میشه اینتلیجنت، ای الکتریک، وی هم ویهیکل که اینا رو حالا یعنی میشه خودروی هوشمند الکتریکی. بله. خب بعد شما اصلا قبل از اینکه بیاین به آمریکا چی شد دفعه اومدین آمریکا؟ شما تو ایران داشتین این چیزا رو تولید میکردین؟ آیا مثلا کارخونه‌های خودروسازی ایران مثل ایران خودرو و سایپا اینا این طرحهای شما رو دیدن؟ برخوردشون با شما چطور بود؟ ببینید موقعی که من IV792 رو ساختم همه اینا با IEV شروع شد، یعنی خودروهای الکتریکی هوشمند. موقعی که اون رو ساختم از کارخونه اومدیم رانندگی کردم، یعنی من همه رکورد وجود داره. ببین من یک کنفرانس برگزار کردم، کنفرانس خیلی مهمه، یعنی شما به فکر یعنی میخواید شما به مردم آموزش بدید، به دانشجو میخواید بگید ببین باید روی این پروژه کار کنید. کنفرانس دعوت کردم، حدود 100 نفر مهمان در زیباکنار، سالن کنفرانس زیباکنار، و تهران هم در هتل حیات، هتل آزادی اسمشو گذاشتن که نداریم، همون هتل حیات. این کنفرانس ها رو خودتون برگزار کردین با بودجه خودتون؟ با هزینه خودم. ما پوسترای با سایز بزرگ چاپ کردیم. بعد از کیا دعوت کردین که بیان تو این کنفرانس؟ دانشجوها. من این پوسترها رو به دانشگاه ها دادم، نماینده سفارتخونه ها، از 2 تا سفارتخونه، به جاهایی که میدونستیم دعوت کردیم که بیان تو صدا سیما، تلویزیون، جایی که میدونستیم دعوت کردیم. در کنار این کنفرانس ما اومدیم با این ماشین از کارخونم در زیباکنار، که اون موقع در حقیقت وقتی میگی زیباکنار منطقه آزاد ما تنها کارخونه اونجا بودیم. اولین تراشکاری با ما 40 کیلومتر فاصله داشت، یعنی ما توی دهاتی بودیم بغل گاو و اینا، گوسفند و گاو زیاد داشتیم اونجا. اون ماشینی که ساختیم سوار شدم اومدم رشت، استانداری وزارت صنایع، برگشت. این یک رکوردی شد. یعنی با یه شارژ، با یه بار که شارژ کردین رفتین برگشت. رنج خودروی من 120 کیلومتر، اولین خودرویی که من ساختم 120 کیلومتر. نوع نیکل متال هایبریدش میتونست تا 200 کیلومتر بره، ولی باتری های ژلی که استفاده کرده بودم فقط میتونه 120 کیلومتر بره. IV792. من حدود مثلا 100 کیلومتر رانندگی کردم، رفت و برگشت، که خبرگزاری آسوشیتد پرس بود، تلویزیون هم اومد فیلم گرفت از این جریان. پلیس راه هم اسکورت من شد، پلیس راه جلوی ماشین من اسکورت شد، چون اینا نمیدونستن من چیکار دارم میکنم، بخواستن یه سوژه برای تلویزیون درست کنن. تا اینجا همه با من خوب بودن. خب به محض اینکه شبکه خبر منو دعوت کرد، آقای حیدری اونجا برنامه‌اش معروف بود، گفتگوی ویژه خبری بعد از اخبار شبکه 23 خیلی معروف بود، لایو هم بود، یعنی باید لایو صحبت می‌کرد که من یه تیکه از فیلماشو میدم شما داشته باشید، چون صحبت‌هایی که من تو اونجا میکنم هنوز فکر میکنم که مثلا مردمانی از سرزمین انشان، از دامنه کوههای زاگرس اومدن یه چیزایی رو به من گفتن، یکم بزرگتر از خودم بود. اگر حرفای منو بری 23 سال پیش گوش بدی، اینجا شاید متوجه بشی من چی میگم. چیزایی که من صحبت میکردم راجع به چیزایی بود که قراره 10 سال دیگه اتفاق بیفته، همین امروز هم زوده که اتفاق هنوز نیفته. اونجا 3 بار 4 بار اصرار کردم که آینده اینه، واسه الکتریک هم نیست، گفتم آینده اینتلیجنت الکتریک ویکله. اجازه بدید کارخونه های اینو من در سراسر ایران، ببین نگفتم در تهران، در رشت، در سیستان، در تبریز، زیرساخت های اینو من در ایران راه اندازی کنم، از باتری بگیر تا شاسی تا پاورترین تا همه اینا، چون میدونستم که با این میشه تسلط پیدا کرد، اقتصاد و غرور ملی رو آورد. من یه نکته فقط بگم اینجا، ببخشید معذرت میخوام واسه صحبتتون. این من
یعنی حالا من خیلی دانش زیادی ندارم تو این چیزا، ولی باتری ژلی گفتیم، ولی باتریایی که مثلا الان هم تو خودروهای الکتریکی استفاده میشه همون باتریایی هستش که مثلا برای لپتاپ و اینجور چیزا استفاده میشه، یعنی همون سیستم. این فرق بله. داره، این تفاوت ساختاری داره، درسته؟ ببینید، سال 2002 میلادی لیتیوم تو بازار نیومده. اوکی، باید ببینید چی اویلیبله. ولی من جز اولین کسایی بودم که رفتم سراغ نیکل متال هایبرید. هنوز لیتیوم نیومده، ولی نیکل متال هایبرید رو ژاپن پتنت کرد. یه شرکت امریکایی شروع کرد پتنت خرید تولید کنه. من اومدم امریکا، اون شرکت رفتم با جلسه گذاشتم که باتری بگیرم بذارم رو خودروهام رنجش بره بالا. من به تناسب تکنولوژی این چیزا رو می آوردم بالا. اون موقع لیتیوم تو بازار نبود. لیتیوم موقعی که من استرالیا بودم اومد، تو اروپا نبود، تو آمریکا نبود. اگه گفتی من از کی خریدم؟ از کی خریدی؟ از چین خریدم. از چین. چین خریدم و متعجب بودم که چین حرف من شنیده یا خودش متوجه شده که آینده به این سمت داره میره. به خاطر همینه که امروز چین 88% همه رو در اختیار داره. باتریای چینی هم آتیش میگرفت، اصلا 2 ماشین من سوزوند. یعنی شما این علم رو همینجوری به دست نمیارید. حالا من بخوام داستان آتیش گرفتن رو بگم طول میکشه، ولی راجع به باتری سوال کردید. اون دوره همین باتریای اسیدی یا لید اسید بود، بعدا نیکل متال هایبرید اومد، بعدا لیتیوم اومد که لیتیوم در انواع مختلف اومد. گوش میدم. بله، حالا میگم این بحثای فنیش برای خود من خیلی جذاب هست. مطمئنم که خیلی از جوونا هم تو ایران میخوان بدونن کنجکاو هستن. ما اینا رو جداگانه حتما از شما میخوام قول بگیرم که یه جو قشنگ اینا رو برای ما توضیح بدین که چی هستین، داستان از نظر فنی ما توضیح بدین. ولی الان برای این برنامه میخوام بیشتر اون بودی که اون صدهایی که شما باش برخورد کردین، برای اینکه یه خود دیگه ربطی به سیاست هم نداره ظاهرا. شما میخواین یه خودرو الکتریکی هوشمند تولید بکنین. همین الان خامنه ای داره صحبت میکنه، میگه ما میخوایم انرژی هسته‌ای برای اینکه میخوایم ایران ببریم جلو، انرژی داشته باشیم. به آمریکایی‌ها چه ربطی داره؟ ولی خب عملا وقتی یه نفر داره در داخل ایران یک نوآوری انجام میده و میخواد یه چیز که به درد همه مردم دنیا میخوره، به درد ایران هم میخوره تولید بکنه، با یه سری صد مواجه میشه و شما مثال زندهش هستین. من میخواستم ما رو با اون تجربه الان بیشتر آشنا کنیم. ببینید، اولین تجربه رو که گفتم تو 18 سالگی 19 سالگی با وزارت دفاع بود دیگه. اون کسی که با من صحبت کرد نماینده همون خمینی بود. اون پیام آور اون بود. الانم که بعدها هم که خودروی الکتریک ساختم، کسایی که با من صحبت میکردن نماینده خامنه‌ای هستن. خب اینا نماینده تفکری هستن که اومدن ایران اشغال کردن و از روز اول همه صنایع مادر از بین بردن. دستسازی رو از بین بردن، ماشین سازی رو از بین بردن. صنایع میکرو الکترونیکی که در شیراز ما ترانزیستور انجام تولید می‌کردیم از بین بردن. هیچ چیزی رو اینا نداشتن. امروز آفتابه تولید نمیتونیم بکنیم. و اگه شما یه نفر پیدا کردید توی این 90 میلیون جمعیت که بگه من دکترم، مهندسم، نه در ایران ما آفتابه تولید میکنیم، لطفا بیارش لایو اینجا، من بهش ثابت کنم که تولید آفتابه چه تکنولوژیایی میخواد. ما آفتابه 5000 سال پیش میتونستیم تولید کنیم. الان آفتاب پلاستیکی رو از چین میاریم. ببینید، من صدها مورد دارم، چون من همش در حال جنگ بودم که باید یکی یکی بیای بگه من تو فلان جلسه مثلا وزیر به من چی گفت، رئیس جمهور چطور برخورد کرد، کارشناس چطور. من چون با همه اینا جلسه داشتم دیگه. ببین، مشکل اصلی من از جایی شروع شد که من از تلویزیون برنامه تموم شد، صبح تلفن من زنگ زد. شب رو آنتن بودم، همون برنامه رو دیدم. حتی صدای امریکا نمیدونم کی بود گفت تو ایران یه خودروی الکتریک ساخته شده. خبرگزاری آشت پرس عکسشو من دارم. خودروی من تو رشت دارم میدون شهرداری باهاش رانندگی میکنم، عکسشو گذاشت منتشر کرد. تو یاهو رفت بالا عکس. مثلا تو چین این خبر پخش شد.
اون موقع خودرو الکتریک کسی نمیساخت که. صبحش ساعت 9 تلفن زنگ زد. 2 تا تلفن داشتم من دیگه اون هفته، 2 تا تلفن داشتم. یکی از دفتر ریاست جمهوری بود، اون مردک خاتمی رئیس جمهور بود، مردکی که از صبح حرف میزد تا شب. حالا این قسمت میخوای من مردک، خب مردک دیگه، حالا خب من حالا بهش احترام گذاشتم، یعنی این مردک نیست، اون باید مجازات بشه. بله. یکی هم از یه جایی که آخر ما نفهمیدیم مثلا کجاست، یه ساختمونی ما رو دعوت کردن که شبیه قوه قضاییه بود، ولی به نظر می اومد مثلا یه آدمای دیگه بود. اون که رفتیم پیشش گفت خب دیشب من برنامه‌ت دیدم، خب باشه اینا چیکار میخوای بکنی؟ گفتم مثلا مونده بودم چی می رفت سر اصل مطلب، شما کی میخوای از ایران بری؟ به همین سادگی. یعنی نگفت مثلا شما چه امکاناتی احتیاج داری ما در اختیارت بذاریم بری اینو تولید انبوه بکنی، یا مثلا بری توی سایپا، بری توی ایران خودرو یه خط تولید، و هیچ از این صحبت ها گفتن که میخوای بری؟ بعد اینو خود آقای خاتمی به شما گفت؟ نه، این مال دستگاه اطلاعاتی که من فکر می‌کنم وابسته به دفتر خانم بودن، حالا بهش میگن آقا خانم، بله. وابسته به اونجا بودن، وابسته به دفتر خانم بودن. خب اون یکی تلفن زد از دفتر آقای خاتمی به من زنگ زد، رئیس دفترش. حالا چرا اون زنگ زد؟ چون من 2 تا برنامه تلویزیونی رفتم، اون یکی برنامه تلویزیونی هم من کپیشو دارم، میتونم بهت بدم. تو اون به من اون ببین مجریای اون موقع آدمای خوبی بودن، تو تلویزیون بچهای خوب ما داشتیم. مجریه برگشت گفته شما چه انتظاری دارید، چه کمکی میخواید برای اینکه اینو بیارید بیرون؟ گفتم خب من فقط میخوام مانع من نشن، ریاست جمهوری میتونه کمک کنه. همین که گفتم ریاست جمهوری میتونه کمک کنه زنگ زد رئیس دفتر. و شما چرا توی رسانه جای اسم ما رو بردی؟ اصلا میگه چرا اسم منو بردی؟ کمک تو سرش بخوره. بعد همون رئیس جمهور کی بود؟ وزیر محیط زیستش، رئیس سازمان مدیریت، خانم ابتکار. میدونی چی نوشت اون؟ نوشت خودروهای الکتریک آینده ندارد. تو از کجا میدونی آینده ندارد؟ چون یه جاسوس بود، میدونست که آینده داره ولی برای ایران نباید داشته باشه. فقط جاسوسان که میدونن اینو. الان میبینی اینجا من هوملس شدم، بدبخت شدم، به خاطر حقیقتیه که میگم که اون یه جاسوس بود. شجاعتشو دارم و میگم که اون یه جاسوس بود. بقیه اون 3 تا وزارت خونه، وزارت صنایع، سازمان بهزیستی سوخت، سازمان گسترش، خیلی مؤدبانه یه جوری منو سر کار گذاشتن. گفت مثلا ما نمیتونیم کاری بکنیم. ببین من افشین جان نه پول خواستم ازشون نه مجوز. من پول تو حساب بانکیم داشتم. اون موقع که من داشتم میتونستم تو یه کوچه خونه بخرم همه رو. 5 تا ماشین تو حیاط کارخونه‌ام پارک بود. من پول نمیخواستم. مجوزم پروانه بهره برداری داشتم. من 20 سال 30 سال کارخونه دار بودم. مجوز چی میخوای به من بدی؟ مجوزم داشتم. من 18 سالم بود کارخونه داشتم. منتها وقتی شما میخوای بیای صنایعی رو در کشور ایجاد بکنی و اون صنایع میخواد اشتغال میلیون ها نفر رو مشغول به کار بکنه و تو صادرات میخوای انجام بدی، تو میخوای تغییر بزرگ انجام بدی، تو چاره‌ای نداری این آدما رو، هر کی باشه مهم نیست رئیس جمهور کی، تو باید اینا رو ببینی، باید باشه جلسه بذاری و اینا رو قانع کنی که آقا این کار اشتغال ایجاد میکنه، این کار از فرار مغزها جلوگیری میکنه. که البته من الان متوجه شدم اصلا ما فرار مغزها نداشتیم، ما صادرات داشتیم، کشور اشغال شده، قراره اونا بیان بیرون. منظورم اینه که ما فردا صبحش اون وزارت میبینم حالا اطلاعات و قوه قضاییه اون منو کشید که پشت سرش هم بعد از ظهر زنگ زدن 2 نفر اومدن تو ماشین اومگای من نشستن از سازمان بازرسی. رئیسی اون موقع سازمان بازرسی چیز بود، رئیس بود. این رئیس جمهورا هلیکوپتر بازی میکرد. این اون موقع رئیس سازمان بازرسی کل کشور بود. ببین اینا از اون اول توی سیستم بار اومدن بالا. این شخص که من ازش از ایران خودرو و سایپا به جرم رشوه شکایت کرده بودم.
در رابطه با خودروی الکتریک اصلا به اون ارتباطی نداشت، من اصلا مکاتبه‌ای با اون نداشتم. 2 نفر از اونجا به من زنگ زدن ما می‌خوایم شما رو ببینیم. اومدن، گفتم خب من بیام ادارت؟ نه ما بیرون میایم نزدیک خونه شما. ببین کاراشون همه اینجوری، میخواد مثلا پلیس بازی در بیاره تو بترسی. حالا مثلا تو خونه من که براش نمیدادم، اومد نزدیک خونه من تو میدون ما تو بلنجک اون طرفا یه میدونی اونجا بود بدون دانشگاه. 2 نفر اومدن نشست، یکی جلو نشسته که عقب نشسته. بله خیلی تو رو دوست داریم آقای حاج، کی میخوای بری؟ محترمانه نمیگه آقا الان من میزنم کلتو میکشم. بعداً به من گفتم ولی اوایل نه، اینجا جای شما نیست، اصلا ما رو با خودت ببر. خیلی جالبه، یکیشون میگفت که آقا منم از اینجا خسته شدم، منم با خودت ببر. حالا امریکا، استرالیا، این همه جا اینجا این کارا نمیشه کرد. امیدوارم جواب سوالت داده باشم. من 1000 بار از این جلسات داشتم دیگه، حالا برات این یه مدل سال 2002 رو برات تعریف کردم. حالا میخوای؟ بله. بعد خب این شد که شما مثلا متقاعد شدین که بیاین بیرون از ایران به خاطر اینکه اینا میگن که باید برین. شدم دیگه. ببین کارخونه من قراردادا رو بستن. ببین کارا موازی سازماندهی اینا. ببین ما چیزی به نام رژیم جمهوری اسلامی ایران نداریم. ما یه اتاق فکری داریم که این اتاق فکر مردم ایران، ملت ایران، ما چیزی به نام رژیم نداریم، دولت نداریم. این اتاق فکر باهوشه، از جای دیگه کنترل میشه. یه عده تو روسیه نشستن، یه عده تو غرب نشستن. خب اینا هستن که امثال ما رو میدونن چجوری از کشور بیرون کنن. ببین کارخونه ها، قراردادها همه استاپ شد. یعنی من یه چیزی اختراع کردم که کشور رو نجات بدم، قراردادهای من رو کنسل کردم. من از کارخونه میخواستم بیام بیرون، میگفت که صندوق عقب بزن بالا. یعنی ببخشید اینا قراردادهای که بود که مثلا کارخونه‌ای که شما داشتی، کارخونه که شما داشتی، یه سری تولیداتی داشت که قرارداد داشت با جایی که این تولیدات رو اونجا بفروشین، اونا رو کنسل کردن. یعنی در حقیقت درآمد شما رو قطع کردن به نوعی. ببین اینا همه کارا رو موازی میکنن، درآمد قطع کردن. من تو کارخونم رفت آمد نمیتونستم بکنم، یعنی همونجا تو منطقه آزاد بودیم، نگه می‌داشت میگفت این وسیله نمیتونه بری بیرون، باید نامه بزنی. یعنی اشکالات اداری. بعد دارایی اومد جلو، یعنی به اون دارایی میگه تو برو حالا این الکی ایراد بگیر. بعد اون سازمان هم میاد میگه که خب ببین اینجا بمونی، الان تو شکایت کردی از ایران خودرو سایپا، تو بخوای اونا رو ببری زیر سوال. کی گفته که مثلا بری از اونا مدارک جمع کنی؟ من اون مدارکی که اونا رشوه خواسته بودن رو داده بودم سازمان بازرسی. من نمی‌دونم خود سازمان بازرسی رئیس دزداست. خوشش نیومد از اینکه من مدارک رشوه رو. گفت اصلا کی به شما گفت این کارو بکنی؟ اصلا این جزء شرح وظایف شما نیست. بس ما اینجا چیکاریم؟ خب اگه شما کارت درست انجام میدادی که یارو نمیاد به من بگم اینقدر به من پول بده که. یعنی اون کروز که شما میبینی کشید بالا چون با اونا ساخت. بگذارین مجموعی از مشکلات برای شما به وجود میارن، هم مالی هم اصلا همه چی، تو خونه، بیرون، محل کار. یعنی میذارن از همه جا شما اذیت و شکنجه بشی. بعدم تهدید میکنه اگه ببینن استقامت داری میکنی، یه دفعه یه موتوری میاد پیامش. ببین من یه بار این اتفاق افتاد، موتوری میاد جلسه گذاشتی نرفتی، 4 روز دیرتر شده، یه مانور میره جلوی ماشینت، یه نگاه تو رو میکنه، تو میفهمی که مسیجش چیه. ما اینا رو متوجه میشیم، تو ایران بزرگ شدیم پروازت یکم جلوتر میندازی. بله. بعد اولین کشوری که رفتین کجا بود؟ خب من اون موقع هم میرفتم کشورهای دیگه، چون کارش شروع کرده بودم میرفتم کشورهای مختلف. من در مالزی دفتر آریان موتورز، کمپانی آریان موتورز رو داشتم، اونجا دفتر مرکزی من بود. میخواستم دفتر دوم میرم در یه جایی تو اروپا بزنم که دیگه این اتفاقات بود. اولین جایی که میرم از مالزی میرم آمریکا، ولی آمریکا رو زیاد شلوغ و سیاسی میبینم، خوشم نمیاد. یعنی رفتین ویزا گرفتین، بهتون راحت ویزا دادن اومدین؟ اولا برای کنفرانس من رفتم یه هفته ویزا بگیرم، 6 ماه داد. بعد گفتم چرا 6 ماه میگی؟ گفت اصلا شما بری اونجا دیگه نمیخواد بیای، همین 6 ماه رو میری براتون 5 ساله میکنن. یعنی من هیچ وقت
تو زندگی مشکل ویزا نداشتم. ببخشید یعنی شما رو میشناختند کاملا، مثلا سفارت آمریکا در مالزی که رفتین شما رو قشنگ میدونستن جمشید آریان کیه؟ بله. بله. ببین من در تهران میخواستم سوئیس برم، فقط به خاطر برم یه سفر 2 روز اونجا بیام، هالیدی ویزا بده. سفیر اومد پشت کیوس، شام اومد خونه من، سفیر سوئیس شام اومد خونه من. بله جالبه. یعنی وقتی اومد وزارت اطلاعات به من زنگ زد گفت امشب مهمان داری، چون اونا باید به اون خبر بدن که کجا دارن میرن. ما یکم ترسیدیم، گفتم خب چیه مگه؟ گفت نه خب اینا دارن میان اونجا، ما برای اینکه اینا مواظب اینا باید باشیم، اینا پروتکل ما باشون امضا کردیم. گفتم خیلی خوب. اینه که اون موقع ها مشکل ویزایی نبود که هر کی از خودش بود که ما بریم استرالیا. من اینو میتونم دعوتنامه استرالیا رو بدم، من هر کشوری رفتم آفیشالی گاورمنت به من دعوت داد. نه جمشید میخوام روی تایملاین بریم جلو. خب رفتین آمریکا. ببخشید شما اومدین آمریکا، بعد چی شد تو آمریکا؟ تو آمریکا من اومدم با یه عده مذاکره کردم. اون کنفرانس خیلی مهم، EBS20 باید آشنا شد. کنفرانس محل کسایی که افکاری که به شما نزدیکی میاد. این گروه هایی که گرین پارتی بودن، یه خانمی بود، اینا گفت ببین اینجا ما موافق، اینا گاورمنت موافق نیست. ببین دنیا اون موقع مخالف ایده های ما بود، بحث ایران نبود. یعنی این چه سالیه این کنفرانس؟ این دادیه، یعنی 22 سال پیش. چون یه فیلمی ساخته بودن که Who Killed Electric Car که مثلا 1998 اینو ساخته بودن، همه چیش هم انجام شده و قراردادش هم انجام داده بودن. قرار بود اصلا فورد تولید بکنه و بعد جلوشو گرفتن. اون 70 تا خودرو اکسپریمنتی هم که درست میگم من که از خیلی هم اتفاقا اقتصادی بود، مثلا دوربر 15,000 دلار میشه در خودرویی و از بین بردنش. و بعدن یه داکیومنتری سال مثلا 2005 6 اینا ساختن راجع به اون که اصلا چی شد اون الکتریک کار. پس این داستانی که این کنفرانسی که شما رفتیم بعد از اون ماجراست، درسته؟ اون ماشینی که داری شما اشاره میکنی EV1 بود. EV1 یعنی الکتریک ویکل نمبر 1. جنرال موتورز ساخته بود، ماشین خوشگلی بود، من اون رو سوار شدم. توی همون EBS20 هم آورده بودن اونجا. متاسفانه به دلایل پالیتیشن، سیاسی فلان، اونو جمعش میکنه، همه رو پاش میکنه، پرسش میکنه و یه داکومنتری هم برایش ساخته میشه. خب این اشتباه استراتژی امریکا بود و به الان هم داره هزینه‌شو پرداخت میکنه. نباید اون کارو میکنه. خب حالا میگم این یه بحث جداگانه ای که چرا داره این اتفاق میفته. سیاستمداران آمریکا رو همون رئیسای کمپانیای نفتی دارن کنترل میکنن و بانک‌های بزرگ و اینا. نمیخوام الان بریم چون حیفه این بحثمون، نمیخوام من میخوام ادامه داستان شما رو بشنوم که از آمریکا بعد چقدر طول بعد از این کنفرانس، چند روز دیگه، چند هفته دیگه تو آمریکا بودین و بعد به کجا رفتین؟ ببین اصلا امریکا من خونه گرفتم LA. خونه گرفتم، یه کدیلاک، عاشق کدیلاک هم هستم، یه کدیلاک سفید، ولی خوشم نیومد از امریکا. من اومدم مالزی که من یه کانتینر IV792 رو بفرستم که ایران ساخته بودم آوردم بیرون دیگه. من اومدم از ایران بیرون، IV792 رو با خودم آوردم بیرون و IV792 4 قاره با من همیشه در راه بود. کشورهای مختلف. من وقتی اومدم مالزی اومدم کانتینر بفرستم امریکا که برم اونجا زندگی کنم. خب با اینکه فضا برای الکتریک کار مساعد نبود، ولی تصمیم گرفته بودم تو کلاباسس، حتی رفته بودم خونه دیده بودم که اونجا خونه بخرم، اونجا کارمو شروع کنم. منتها مادر من میره موقعی که من مالزی بودم و من نمیتونم برم ایران، چون هر وقت یعنی همیشه ممنوع خروجی میکردن، نمیترسیدم، ولی بعد پاس میگیرن گیر میکنی تا بری پس بگیری، اینا دعوا میگیری و از این چیزا. من نتونستم برم اون مراسم برای مادرم. تصمیم راجع به آمریکا عوض میشه. دلیلم داشت. موقعی که من میام مالزی که کانتینر بفرستم به آمریکا،
پلیس آمریکا 4-5 نفر میرن خونه من. خب میرن اونجا، حتی مثلا احترام میذارن، خانم من میگه پشت در منتظر میمونن، من میرم تو خونه نبودن، ولی بعد میان خودشون رو معرفی، یکی از ایمیگریشن بود، یکی از اف بی آی بود، یکی از فلان بود. گفت ما یه کار روتین با همه میکنیم، یعنی با شما هم همینطور. بعد چند تا سوال کردن و با احترام رفت. من به یه آقای وکیل بود، گفت این عادیه جمشید جان، اونجا آمریکا کسایی که میان جدید یه بار ممکنه بیان اینا یه سوال جوابی بکنن و میرن دیگه، هم کار ندارن، این چیز طبیعیه. گفتم من خوشم نیومد. گفت چرا؟ گفتم برای اینکه اینا بدون قرار قبلی، بعد تازه اومده بود گفت بود به بچه‌ها که ما اجازه داریم بدون اطلاع شما بیایم تو خونه شما بشینیم تا شما بیاید. گفتم چه قانونیه؟ بعدم دیدم اونجا سلاح هم آزاده، میدونی، اونم خوشم نیومد. مشکل سوم دیدم که خیلی سیاسی اونجا هست، یعنی این تلویزیونای قلابی زیاد اونجا صحبت میکنن. من فضای علمی میخواستم، من یه فضای آرامش میخواستم که اون دنبال نوآوری های خودم باشه و از امریکا منصرف شد. رفتم استرالیا. استرالیا برای اینکه دولتش، امریکا اون موقع دعوتنامه نفرستاد برای دعوت کنه، فقط ویزا رو اوپن کرد برام. ولی استرالیا فرق داشت. استرالیا نماینده خودش رو از سیدنی فرستاد کوالالامپور، 2 بار از اونجا پرواز کرد، اومد با من جلسه گذاشت که بیا ما گاورمنت تو رو ساپورت میکنیم و واقعا هم آدمای خوبی بودن. این بود که من بین امریکا و استرالیا رو انتخاب کردم. شما از آمریکا برگشتین مالزی بعد رفتین استرالیا یا اینکه مستقیم رفتین استرالیا؟ ببین برگشتم مالزی که کانتینر، چون ماشینالات داشتم دیگه، کانتینر بفرستم امریکا، اونجا مامان من مرحوم میشه و بعدم از اون برم پلیس میره خونه من سیمجین میکنه. من از این پلیس بازی خوشم نمیامد. خب اونجا من بعد استرالیا دیدم خیلی علاقه‌مندن، میان جلسه میذارن فلان. گفتم خب چه کاریه، من میرم استرالیا، یکم از مسائل سیاسی هم بدورم و دیگه تلفن میزنم کنسل میکنم شیپینگ کانتینر رو به آمریکا و میریم استرالیا. برای 5 سال من استرالیا. خب رفتین استرالیا، بعد چی شد تو استرالیا؟ چه اتفاقی افتاد؟ اون برنامه‌ای که دیدی $100 دستمه، بله. موضوع این بود که گرین پارتی در حقیقت میخواست وین بشه و دوست داشت که بحث انوایرمنت هم خیلی علاقه‌مند. من تنها کسی بودم، نه تنها ایرانی، تنها کسی بودم تو استرالیا یه ماشین پلتفرم ساخته بودم، کانورت نکرده بودم. هر یارو تو گاراژش هم میتونست یه ماشین رو برداره کانورت کنه به الکتریک. من شاسی ساخته بودم. این اولین کسی بودم که این کار تو استرالیا انجام داد. اینا اومدن وقتی رفت رو تیوی گفتن که خب ما تو رو ساپورت میکنیم و بتونی خودروهای الکتریک اینجا دیولپ بشه در استرالیا، کمک میکنیم. اونا بیلیو نداشتن ولی میخواستن اینجوری اون رأی داشته باشن. من یادم جان هاوارد رئیس جمهور بود، اون میاد به خاطری که سمت الکتریک اینا نرن، میاد $3000 سوبسید میده، میگه برین گازسوز بکنید. بعد یکی از اونا میگه تو این خرج رو گذاشتی رو دست دولت ها. یعنی اون $100 رو که نشون دادی باعث شد که ببین کار ما در این حال که داشتیم سویچ میکردیم ترانسپورتیشن، امثال من تنها نبودم آدمایی تو امریکا بودن، آدمایی تو اروپا بودن که مثل ما فکر میکردن. خب ما این پوش رو کردیم که آقا بیا حرکت کن. یکی از کارهایی که من برای استرالیا کردم اون $100 نشون دادم، گفتم با $100 شما با این چیز رو رانندگی کنید. آقا اون گاورمنت فوری گفتش من 3000 تا میدم گازسوز بکنید. خب گازسوز پولوشن کمتری داره. من از استرالیا اومدم بیرون. دلیلش هم این بود که پلیس هایوی 800 تو هایوی نگه میداره. من یه پلاک ریجیستر گذاشته بودم بهش، یعنی پلاکای موقت میذارن، یعنی قانون. من یه رکورد گذاشتم از ملبورن رفتم بلارد با آیوی 796 برگشتم، نیوزم سراغ من نیومد. یه مقدار محدودم ما بودیم، ولی آیوی 800 وقتی ساختم نیوز فهمید و خیلی بچهای خوبی بودن. یعنی من آزادی مطبوعات تو استرالیا دیدم و واقعا دمشون گرم. تو اروپا هیچ وقت این رفتار رو با من نکردن، یعنی با من عین یه دشمن رفتار کردن.
و همین الان هم گروگانشون هستن. ولی استرالیا تنها جایی بود که من واقعا آزادی نیوز دیدم. امروز نمیدونم، اون روز بود. این نجات پرست نبودن، اومدن ماشین رانندگی کردن، نگاه کردن، بعد گفت الکتریک کار. گفتم نه، اینتلیجنت. گفت اینو ما باید از دانشگاه سوال کنیم ببینیم که میرن تحقیق میکنن، بعد بیا میگن درسته. هنوز کسی اینتلیجنت نساخته، تو اولین نفر است. به خاطر همین میاد یارو تو انانس میکنه این اولین نفره که اینو ساخته. اگه این کارو توی اروپا، من از این کارا زیاد کردم، ولی یه بار ببخشید، یعنی شما تو استرالیا یه کارگاهی درست کردین که 2 مرتبه تونستین یه ماشین دیگه تو خود استرالیا بسازین، درسته؟ ببین گاورمنتی که منو دعوت میکنه، خب ویکتوریا گاورمنت، یه سازمانیه. من وقتی میرفتم فرودگاه راننده اومد دنبالم، بعد ایتو بشم. گاورمنتی که منو دعوت میکنه استرالیا، که همه کارهای ویزا، همه کارا رو خودشون انجام میدن، میاد میگم که من یه کارخونه میخوام، مثلا 1000 متر مربع، پولم داشتم، خب میاد یه جایی رو مثلا 30% قیمت پایینتر. اگه من میگفتم حتی پول ندارم، شاید یه فکر دیگه میکردن. اونجا رو به یه جای نو رو به من میفروشه، مثلا من بعدن اونو سودم میکنم. من یه کارخونه میخرم، کارخونه نوعی که هنوز کسی توش نرفته، میرم تو اون IV796 و IV800 رو از شاسی میسازم یا بالا. بهترین آرندی یا فعالیت های علمی من تو استرالیا بود، کارخونه خودم میسازم. ولی دلیلی که از استرالیا اومدم بیرون، مقاومت دولت دیدم. من اونجا هم تصمیم میگیرم 100 تا الکتریک درست کنم. خب قطعات میخرم برای 100 تا قطعات خودرو الکتریک، 100 تا. یه جلسه با من میذارم، میان اونجا از طرف دولت ما رو دولت جانور. و ما نمی‌رسیم تو به این سرعت میخوای بری جلو، فقط میخوای پروتوتایپ بسازی. گفتم نه، من میخوام ماس پروداکشن کنم. اونجا اینا دوزاریشون میافته که این الکتریک و اصلا مخالف بودن دیگه با الکتریک. مثلا ببین، نمیتونیم مقایسه کنی با رفتار ایران. من یه خارجی بودم، همه جور حمایت منو کردن. استرالیا رو دارم میگم، من همش خاطره خوب دارم از استرالیا. و نهایتا هم نیومدن بگن تو تعطیلی، تو رو میکشیم، کار نکن. اصلا این کارا رو نکردن. من تصمیم گرفتم از اونجا حرکت کنم به جایی که بتونم فعالیت بهتر داشته باشم. و اروپایی منو گول زدن، بلژیک منو گول زد. ببین استرالیا به من اجازه نداد، نامبر پلیت نداد با ماشینم رانندگی کنم. پلیس منو تو هایبر نگه داشت، $1000 جریمه چسبوند به ماشینم. $1000. 2 تا ماشین پلیس، یعنی منو زیر نظر داشتن. یه ماشین نیومد، ماشین معمولی اومد یه دفعه آژیر بالاش گذاشت. شروع کردم به عکس گرفتن و فلان. $1000 چسبوند. من فرداش یه نامه زدم به اداره پلیس، گفتم این جریمه میفرستم برای نیوز یا کنسل میکنم. گوش میدی؟ ولی اونجا میفهمم که من نمیتونم مانیفکتچر کنم، ولی کسی جلوی منو نگرفت. خودم تصمیم گرفتم بیام به سمت اروپا. یعنی ببین، من همیشه این کشورها رو مجبور میشدم حرکت کنم. تو مسیر اروپا که بیام دوباره یاد ایران میافتم. برم یه بار دیگه تلاش کنم، برم یه بار دیگه به عشق ایران. کارخونه‌های من بودن دیگه، فقط تعطیل بودن. هر 2 تا کارخونه بودن. همچنین 2 تا 40 فوت میدونی یعنی چی؟ یعنی حدود 35,000 کیلوگرم من ماشینالات و خودروهای الکتریک داشتم. این IV800 که عکسشو اینجوری من روش نشستم، میدونی دیگه، اون عکس The Age، روزنامه اولین تاپ ترین روزنامه استرالیا، منو گذاشت اون عکسو فرستاد. بعد این Getting Image عکسو منتشر کرد. Getting Image لحظات تاریخی رو منتشر میکنه دیگه. بله، Getty Image، بله خیلی معروف هم هست. اون اومد عکس منو توی حالت، من عکسشو برات میفرستم. 2 تا عکس گرفت که فوق‌العاده بود عکسی که گرفت. بعد تایتل نوشته که این مرد میخواد سیستم حمل و نقل دنیا رو تغییر بده. تایتل روزنامه‌ای که راجع من مقاله نوشته بود گفت این یه نفر میخواد سیستم دنیا تغییر بده. من برای همین از استرالیا خوشم میاد، چون من سانسور نمی‌کنم نیوزش. من استرالیا
از اونجا میام بیرون، آخرین مصاحبه میاد میگه کجا میخوای بری؟ دولت انگلیس علاقمند بود که من برم انگلیس. خب من توی این فکر بودم چیکار کنم، ایران رو دوباره انتخاب میکنم. 2 تا کانتینر رو میفرستم، خیلی هزینه داره، از ملبورن به بندرعباس 35,000 کیلو که آی بی 800 که گتینگ ایمیج منتشر کرد عکسش، آی بی 790 که ببین آی بی 790 بیچاره ایران ساخته شد، میره مالزی، میره استرالیا، دوباره میاد به سطح ایران. یعنی این قلب من بود که باید من برمیگردون. یعنی هر کاری اینا کردن من دوباره برگشتم ایران. الان هم اینا منو نکشن اینجا، دوباره برمیگردم ایران. من باید اونجا خاک بشم. خب من اومدم ایران، کانتینر رسید بندرعباس، از بندرعباس فرستادم تهران. یه زمینی رو تهیه کردم 60 کیلومتری بیرون تهران، برم اونجا آرندی کنم. کارخونه‌های شمال من داشتم اونجا، منوفکچر کنم. گفتم میرم با اینا میجنگم، دوباره در باز. اینا کانتینرهای منو 3 ماه تو گمرک نمیذاشتن بیاد. ببین خیلی عجیبه. من و شما وقتی کارخونه داری در ایران، پروانه داری تو منطقه آزاد، اصلا شما نیازی نداره برید تو گمرک. کالات مستقیم میره تو منطقه آزاد، گمرک میاد تو کارخونت بازرسی میکنه، عوارض گمرکی رو میبنده. اصلا در مورد من این خط قرمزی که برای من کشیدن، من تو کل دنیا بلک لیست هستم. فرق نمیکنه تو دانمارکم یا آلمانم یا آمریکام، من یکی تو بلک لیست اینا هست. اصلا قانون در مورد من اجرا نمیشد دیگه. 3 ماه کانتینرام اونجا، پیامشون هم این بود جایی تو اینجا نیست. وقتی تو نتونی کانتینر رو ترخیص کنی، میخوای اینجا تولید کنی، برو بیرون. اونجا من سفارت تحصیل همجی کیلویی اتریش انتخاب میکنم. به 118 زنگ میزنم، هر کشوری انتخاب میکردم راحت به من ویزا میداد دیگه، مشکلی نداشتم. میگم سفارت اتریش بدون اشتباهی سفارت بلژیک میره. بلژیک هم من زنگ میزنم همونجا دیگه، میرم سفارت بلژیک، اونم میشناسه با کارمون چیه، همه کارهای ما رو انجام، آفیشالی ما رو دعوت میکنه. یه کنفرانس تو بروکسل بود، میرم اونجا سخنرانی میکنم. اونجا بلژیکیا میگن که ما بهت پلاک نامبر بدیم، تو با خودرو الکتریکت میتونی تو اینجا رانندگی کنی. خب این یه امتیاز. تو بلژیک اون موقع کسی خودرو الکتریک نداشت، یه دونه هم نبود. یعنی تو با یه پروتوتایپ خود آی وی 800 و من این کارو کردم دیگه. دانشگاهی در بروکسل به من پلک نامبر داد، دولت اونجا اینویتیشن آفیشال داد و کارا رو انجام داد و من اومدم بلژیک. ولی بدترین رفتار و مافیا بازی آفاقم شد. اصلا پامو گذاشتم اونجا شروع شد. منو بردن توی جلسه، اون موقع احمدی نژاد رئیس جمهور، راجع به اون سوال کردن. منم یه خانومی منو دعوت کرد به شام از دولت. یعنی خیلی جالبه. من اصلا یعنی مخ آدم سود میکشه، چون همه اینا میدونن، مردم ما نمیدونن. توی سازمان دولتی این خانم جزء کارهای منو مثلا کمک بکنه من کجا آفیس بگیرم. ببین اینا یه سری خدماتی میدن، خب مجانی نیست، همه جا رو پول خانم بلژیکی بود یا مثلا کارمند دولت بلژیک بود؟ بله. نه این منظورم به این که مهاجر که نبودیم مثلا نه بلژیکی بود. بله. بله. این میگه ما میخوایم خوش آمد بگیم. اینا من وقتی میام فرودگاه بی ام دبلیو 733 دنبال من میاد، درایور میاد در برای من باز میکنه، من میشینم. وقتی یه جا شما رو دعوت میکنه یه ولکامایی داره. استرالیا، بلژیک این کارا رو کردن برای من، اینجور ولکام داشتیم ما. بله. خانم ما رو واسه شب میبره بیرون رستوران که مثلا یه ولکامی باشه، اونجا راجع به رئیس جمهور سوال میکنه. منم که نمیستم اینا با اونان. یعنی اون موقع ما هنوز نمیدونستیم که اینا ایرانی نیستن. ما گفتیم اون که چیز نیست، مثلا اونجوری اینجوریه. فرداش بانک ING، من از استرالیا کارخونه فروخته بودم، پول اومده بود بروکسل، مبلغ سنگین نزدیک مثلا 1 میلیون. خب
ING صبحش به من زنگ میزنه ساعت 10 صبح، دیگه حساب شما بسته شد. گرفتید چقدر اینا دقیقاً؟ یعنی اگه شما با رژیم کار میکردی، اگه شما دنبال منافع ملی نبودی، اگه شما یه آدم ملیگرا نبودی، ING حساب تو رو نمیبست. خب حالا حساب بسته یعنی پول برگردون استرالیا یا اینکه اصلا بلاک پول شد؟ برگردون. پول برگردون به استرالیا. بله. بعد اصلا این گاورمنتی که ما رو دعوت کرد تمام رابطه‌شو با من قطع کرد. خب من حالا 2 تا کانتینر اومده بلژیک، 2 تا کانتینر حالا ایران، یعنی 2 تا کانتینر تو ایران شما نتونستن درشو باز کنی؟ اجازه ندادن. حتی من اجازه دادن درشو باز کنم توش ببینم. یکی از کانتینرها رو ببین، تو کتاب ایران کد اومده، مستند ایران کد 17 اپیزود تمام داستانا اومده. اگه سوالی اینجا جا موند برو اونو ببین. یکی از کانتینرها که خیلی غیر عادیه، از تو تراک افتاد پایین، دمج شد. من این کار به نظر من عمدی بوده. موقعی که کانتینر بعداً بلژیک من درش باز کردم، من استرالیا در کانتینر رو بستم، بلژیک باز کردم، هیچ چه بلاهایی اینا سر من آوردن. وقتی باز کردم اینا مثلا کرش تست شده توش، اون آی وی 7 نایترویت تو اون بود، خورد شده بود، ولی آی وی 800 توی اون یکی بود، سالم مونده بود. بله. بعد از بلژیک، خب بعد از بلژیک چی شد؟ جان میگم داستان من خیلی خیلی هیچکی نمیتونه این شرایط، یعنی اینجا ساده است تو میگی باور نکردنی اصلا. یعنی واقعا یه مخترع، یه کسی که نوآوری‌های اینجوری کرده که به درد دنیای امروز میخوره، چرا باید همه جای دنیا داره باشه یه برخورد میشه؟ یعنی این برای منی که سیاست رو دنبال میکنم و اخبار رو تو تاریخ و اینا نگاه میکنم، یعنی که ما با یک سیستم طرفیم، همه این سیستم دست تو دست هم دیگه است برای اینکه جلوی یه سری کارا رو بگیره و تمام کشورهای دنیا تقریبا یه جور داره برخورد میکنه دیگه. اینجوری الان شما یه مثال مشخص هستی که این نمیتونه ثابت بکنه. ببین اون شامی که من با اون خانم خوردم تو بلژیک، خب اگر من محتاطانه جوابش میدادم هیچ اتفاقی نمیافتاد، آینجی حساب نمیبست. دید من یه مخالف رژیم هستم، به منافع ملی کشورم، چون اینا رو ببین خیلی ساده اینا رو در آورد. منم حقیقت رو گفتم، لبخند زد، روبوسی، اونا بوس میکنن، روبوسی خداحافظی کردیم اصلا. صبحش آینجی حساب است و رابطه‌شو بلژیک، دولت بلژیک با من قطع کرد. آخرم بلایی سر من تو بلژیک آورد که باید بری ایران کد ببین. یعنی محترمانه بیرونتون کردن دیگه، اینجوری بگم. اصلا دیگه دزد فرستاد تو کارخونه. تو من رفتم اونجا یه کارخونه دیگه خریدم با پول. من رفتم یه حساب بانکی، اینا ببین بانک میری چجوری حساب باز کرد؟ دولت بانک رو دعوت کرد. ببین مثلا شما میری خودت در بانکی میزنی میگی سلام برای من حساب باز کن. نه، اینجا دولت بلژیک اومد جلسه گذاشت، آینجی رو نشون روبروی من، و مثل آریانه براش حساب باز کنی با احترام بس. بعد من همینجور رندوم تو خیابون داشتم میرفتم، رفتم توی یه بانک به نام KBC، گفتم من میخوام حساب بکنم. یه نامه چیزی از اون بانک قبلی تو استرالیا. من زنگ زدم به استرالیا، خب اونا خیلی منو میشناختن، فوری یه فکس کردن که این 5 سال اینجا حساب داشته، همه چی پرفکته. همون روز KBC برام حساب باز کرد بدون هیچ پارتی بازی فلان. دیگه دولت رفت کنار، من موندم، ولی اینا از راههای دیگه تو بلژیک برای اذیت کردن. من از اونجا فرار کردم، اومدم به هلند، دیدیم هلند همینه، اومدیم آلمان همینه. الانم که اوکی، یعنی اینکه هلند همین و آلمان همین، یعنی هیچ کدوم به شما اجازه کار ندادن، هیچ کدوم از کارخونجاتشون که صنعتی هم هستن همشون حاضر نشدن که با شما همکاری کنن یا اینکه از دانش شما، از اختراعات شما استفاده کنن. همه درها رو به روی شما بستن. چرا اینجوری بود؟ ببینید
اینا چیزاییه که باید با دقت بهشون پاسخ بدید. هیچ شرکتی با شما کار نمی‌کنه، با دولت فرق میکنه، اون با این فرق میکنه. ببینید وقتی شما افکار ملی گرایی داری، برای منافع ملی کشورت کار میکنی، خط قرمز ایناست. شما میرید توی اون سیستم حزب نرم که توی اون باید نیایی بالا، نباید بشی آقای اوبر، نباید بشی آقای آمازون. خب چون تو ملیگرا هستی، تو ایرانی هستی، تو خودتو چنج نکردی پوزیشنت. این راه ها رو میبنده. برای مثال بهت بزنم، $1، €1 هیچ جای اروپا، من در 20 سال حدوداً 16 سال اینور هستم، من از اینا فاند نگرفتم. اینجا تو دانمارک روی یه صندلی 4 تا پایه میذاره، یه عالمه بهش پول میدن. در دانمارک کسی دیولوپ نکرد خودروشناسی بیاد بالا. من کردم. من آیویزد اینجا ساختم. 120 تا مقاله افشین میتونید سرچ کنید، بچه‌ای که تو گوگلن IEVZ. اصلا نیو اطلس بار امریکاست دیگه، یه مقاله کامل نوشت. از آلمان یه مگزین خودرو اومد اینجا با من مصاحبه کرد، رفت. ژاپن، چین، همه راجبش نوشتن. چون یه ماشینیه که سایزش چنج میشه، 1 نفره تا 3 نفره. خب اما چرا پروداکشن نشد؟ چرا هیچ فاندینگی نگرفت؟ همینجا تو دانمارک شما یه کمپانی بدون حساب بانکی نمیتونی راه بری. اصلا فاندینگ یعنی حساب بانکی. اینجا شاید 17-18 تا بانک خصوصی و اینا هست، هیچ کدوم حساب بانکی برای کمپانی باز نکردن. بعد اومدن ببخشید اینو میخوام بگم بپرسم، یعنی واقعا خیلی جالب شد. اومدن به شما بگن که آقای آریان شما بیا این مبلغ و یا این امتیاز رو بگیر، بی خیال ایران شو. هیچ همچین آفری هم به شما دادن؟ به هیچ وجه. ببین اینا معلومه که خیلی اطلاعاتشون قویه. هیچ وقت به من آفر ندادن با ما همکاری کن، هیچ وقت به من آفر پولم ندادن. تنها ولی از ایران میتونم برات 20 تا مثال بیارم. اومدن اروپا با من جلسه گذاشتن، گفت هواپیمای شخصی میخریم. هواپیمای شخصی، چون میدونم من هواپیما دوست دارم. تو فلایت میخوای بکنی بری فلان جا کنفرانس، با هواپیمات برو. ویلا میخوای بخری این ور اون ور، هوایی دوست داری بری. اصلا یکیشون گفت جانیفر لوپز اون موقع مثلا مد بود، یکم خوشگل بود، نمیدونم چی بود. آقا اونو میخوای با هواپیمای شخصی با اون برو بیرون. اصلا حالا بنده خودش ازدواج کرده من نمیدونم، ولی منظورم اینه که میخواست بگه که مثلا یا ببین یه جمله معروف بود به تو اینا، یا با مایی یا بدون ما. من یه بار پرسیدم این معنیش چیه؟ گفت با ما هواپیما شخصی ایناست، بدون ما کاری میکنی برای بچت مکدونالد نتونی بخری، همون بچت تو رو بذاره کنار. و راست میگفتم. الان همین کارو کردم. الان من با اجازت مکدونالد فکر کنم یه 4 ماه نخوردم. بهتر البته. خب عجب. خب گرفتیم. بله خیلی خوب. پس ایرانی پیشنهاد دادن، عضو سازمان اطلاعات اوایل که جوان‌تر بودم که اصلا خیلی اون داستان الان بذار کنار، بعدم از تو نقطه ضعف میگیرن به تو پیشنهاد کار میدن. اینجوری نیست که بیان سلام حالت خوبه بیا، تو رو باید 4 تا مثلا چیزی ببینن، عکس فیلم ازت، باید از نقطه ضعف داشته باشن، یا پول یا مسائل جنسی، باید نقطه ضعف داشته باشن. اون وقت خودت رو جذب میکنن و تو میری. اینا نه، اینا زرنگن. اینا آدما رو میشناسن، میرن جلو، میدونن که این دی ان ایش مال اون بوای زاگرسه، اینو نمیشه خرید، این یا باید بکشیمش یا ازش اطلاعاتشو بکشیم بیرون. که تمام این سالها اطلاعات منو کشیدن بیرون، چون من در آلمان هر ایده ای میدادم 3 ماه بعد یه دانشگاه داشت اونو شروع می‌کرد. ببین افشین، اختراع ایده مهمه، نه اختراع، نه ساخت، نه تولید. مهم کی ایده پردازه. چون وقتی ایده رو میدی به یه تیم مهندسی که خیلی قوی هم، بهتر از خود مخترع میسازه.
چون من تو کارخونم یه محدودیتایی دارم، یه ابزار محدودی دارم، میام مثلا اینو میسازم، ولی اون ماشینالات مجهزی داره، پول داره، تیم داره، یه کار تیمی میاد، اون چیزی که تو نمیتونی بسازی اون میسازه. ولی کی ایده رو خلق کرده؟ تو خلق کرده. تمام این سالها ایده ها رو برداشتن، ولی خب اینا به اندازه چین عرضه نداشتن این کارو بکنن. به نظر من چین بهترین کسیه که میتونه ایده رو برداره و منوفکچر بکنه. اینا فقط بلدن برن ایران دزدی بکنن، همین. بله. همینطور انداختم برات. خب نه خب بعدش من دیدم که توی این به اصطلاح مستندهای کوتاهتون یه ماجرایی توی انگلیس براتون پیش آوردن. این ماجرای برای پایان این برنامه میخواستم اون قسمت هم به اون بگین که چی شد و الان دارین کجا زندگی میکنیم. این قسمت هم به نظر من جالبه، چون من کارم اصلا تاریخ نگاریه، هدف اصلیه و اینم به نظر من یه بخشی از تاریخه و دوست دارم که اینم باشه تو این برنامه اگه ممکنه. ببینید خیلی وقت شما رو گرفتیم با این صحبتایی که شده و جلسه اول خوب پراکنده است، به خاطر اینکه دنیایی از این اتفاقات وجود داره که بخوای راجع به صحبت کنی ساعت‌ها طول می‌کشه. انگلیس هم خیلی داستانش پیچیده است. من فقط میخوام اشاره کنم که این مستند شماره 7 که منتشر شده فوق‌العاده است، برای که یه خبر خوب من برای اولین بار به ملت ایران دادم این مستند شماره 7 و اون اینه که من تونستم توی این 3 ماه گذشته که با ایران مکاتبه کردم با 3 اداره که بالا سر پلیس هستن، خلاصه یک سندی از اینها دریافت میکنن که اینا اون سند خواسته نخواسته اپروف میکنن، تایید میکنن که بله این سناریو فیک بوده، فیک یعنی ساختگی بوده. بله دستگیری من، زندانی کردن من، گرفتن کامپیوتر من که اختراعات من تو اون بوده، نتیجه 25 سال کارم توی لپتاپ مخروی من بوده. تو انگلیس شما رو دستگیر کردن؟ من رو دستگیر کردن، بردن زندان، اونجا بعد 2 تا موبایل من و کامپیوتر من رو به چه جرمی شما رو دستگیر کردن؟ ببین اونجا نوشته یه صفحه داره به نام سنسیتیو نمیدونم چی کاستیتیو، نوشته بود که دادگاهی در دانمارک منو متهم کرده. بعد همونجا من برای خودم خندیدم، گفتم خب این من چطور من خودم تا حالا دادگاه نرفتم اینجا. متهم به چی کرده؟ اصلا متهم به که میخواد آدم بکشه، قتل. ببین اینا از نظر روانی، بذار من اینو الان نمیتونم برای صحبت کنم، اینا تو رو خورد میکنن، اینا یه روانشناس دارن، تو رو متهم به چیزی میکنن که نتونی زنده بمونی. ببین یه جنگ روانیه. من الان زنده‌ام باورم نمیشه. این یه جنگ، منو متهم به قتل کردن. به قتل کی؟ ببین چه اهمیتی داره، این یه جنگ روانیه. بله. به قتل همین که تو 65 سال پاتو توی دادگاه نمیذاری، تو تنها جرم مثلا من اسپید رفتم تیکت گرفتم، من نه مشروب میخورم نه سیگار میکشم، من هیچ پرونده ای ندارم، تمام عمرم تو کارخونه بوده. خب یه دفعه تو رو میاره از اون بالا پایین، تو رو میندازه توی سلول که فقط موشا باید اونجا را برن، بعد صدای فریاد میاد، بعد عکسای توییت، مثلا میدونی این تروریستا رو میگیرن چیکار میکنن. چند وقت زندان بودین در انگلستان؟ 24 ساعت، ولی به اندازه 24 ساعت، چون زمانش مهم نبود. ببین من میتونم 30 سال برم زندان، یه افتخاره برای من، ولی تحقیر با اونا فرق میکنه. متهم به قتل کردن و توی این سندی که صادر میکنه، حالا من میگم چرا این سند صادر میکنه، چون این سند خلاصه مثلا میگه اصلا چنین چیزی وجود نداره، ما هر چی گشتیم دادگاهی در دانمارک تشکیل نشده، اصلا دادگاهی وجود نداشته که من بخوام متهم بشم. شما میری دادگاه یا میشی یا نمیشی، این اصلا نوشته دادگاهی وجود نداره، ما اصلا نمیدونیم کی این جمله رو اونجا نوشته. خب شما رو 3-4 ساعت دستگیر کردن و بعد موبایل و 2 تا موبایل و لپتاپتون رو گرفتن و گفتم خداحافظ شما بریم.
درسته. که من 3 پوند تو جیبم پول بود. بهت میگم اینا جنگ روانی میندازن. 3 پوند موبایلم یعنی هیچ کی نمیشناسم. من یه شب تو خیابون تو سرما میخوابم تا صبح، برای اینکه زنده بمونم میرم، نمیتونستم بشینم، یخ میزد. ببین برای من این که 20 سالم تو خیابون باشم یعنی اگه اون شب شما رو تو زندان نگه می‌داشتن بهتر بود تا اینکه اینجوری بندازنتون بیرون. اصلا من نمیخواستم بیام. گفتم تا کامپیوتر من اختراعات من توش، تا اونو به من ندی من نمیرم. من بیرون کرد از ساختمون پلیس. گفتم من 24 ساعت موندم بازم میمونم. یعنی که من رو نگاه کرد، داد زدم. دوربین داشت ضبط می‌کرد. تو دوربین نگاه کردم، گفتم اسم سازمان رو بردم، سازمان مخفی رو. کسی نمی‌دید. گفتم داری منو خوب نگاه کن. من یا این دوتا پایینن، من دوربین. گفتم خوب منو نگاه کن، میتونی منو بکشی بکش، اما من خودکشی نمی‌کنم. تو داری با من یه جنگ روانی میکنی، داری منو تحقیر میکنی، تحت فشار میذاری، پول جیب منو خالی کردی و حالا منو داری تو خیابون ول میکنی، بعد اختراعات منو دزدیدی. رسید آقا. ببین قانون 1384 BSCE مال انگلیس قانون بنیادینه. من مجبور شدم برم قانون بخونم. پایه قانون اونجاست. میگه اگه پلیس از شما اینو بگیره، حتی اگه تو آدم کش باشی، حتی اگه تو دراگ دیلر باشی، باید به تو رسید بده. اگه رسید نده یعنی دزدی کرده. منم اومدم نشستم گفتم شما دزدی کردی. فرداش به من رسید فرستادن بعد از 78. عذرخواهی رسمی. من مستند 7 گفتم چی از دولت انگلیس. اگر بلایی سر من بیاد کار غربه. من چیزی به نام رژیم ایران نمیشناسم اصلا. روسام دشمن ما هستن، روسام دشمن ما هستن، ولی کار غرب. بله. بعد الان از انگلستان خارج شدین شما، درسته؟ من که اونجا فقط 48 ساعت اصلا من رفتم 4 ساعت بعد دستگیر شدم و 48 ساعت بعد اومدم بیرون. یه شب تو زندان، یه شب تو خیابون، اومدم بیرون. الان در یک کشور اروپایی هستین. بعد من دیدم تو مستندتون تو ماشین زندگی میکنین شما الان. این ماشینی بود که داشتم، ماشین دوم من بود. اینو ظرف یه هفته تو همین اومدم بیرون. اینو برای زندگی آمادش کردم. یعنی برق تولید میکنم باش، میتونم هفته 2 روز 3 روز تخم مرغ بخورم به اندازه برقی که، چون این کاروان که نیست، یه ماشین کوچیکه جا نداره. ولی خب یه یخچال کوچیک دارم اینجا. این داک انرژی منه. این بالا سقف سولاره. یه توربین بادم دارم، وقتی باد شدیده اونم وصل میکنم و سروایو اینجوری زنده بمونم. بله. امیدوارم که به هر حال درست شیم، واقعا بتونیم هممون استفاده کنیم از دستاوردهای شما و حتما برای خودم هم امیدوارم که بتونیم دو مرتبه با هم برنامه ادامه بدیم، این مجموعه رو کامل کنیم و بیشتر با شما آشنا بشیم، با کارهای شما و تجربیات شما رو یه خورده بیشتر بریم تو جزئیاتش. مثلا اتفاقاتی که در ایران افتاد، دیدم فیلمی بود که یکی از خودروهای شما افتاد توی یه سد، نمیدونم خودتون اونجا بودین نبودین، چجوری بود؟ یه خودروی دیگه تون هم تای دره بود، توش نشستین عکس گرفتین. اینا رو می‌خواستم داستاناشو بدونم که یعنی برای همه همیهنانم بگین که چی شد. واقعا باور نکردنی اصلا این داستانی که شنیدیم الان از زبان شما و خوبه که برای آیندگان هم بدونن که در این روزگار یه همچین رفتاری شد با نه فقط با آدمای سیاسی، نه فقط با فعال حقوق بشر و این حرفا، نه با یه دانشمند، با یه مخترع. سپاسگزارم جمشید جان و تا به زودی. بدرود. اگه سخن پایانی دارین، صحبت آخری اگه دارین میشنویم صحبتتون. نه، من به جوانای ایران میخوام بگم که ما راه رو براشون باز میکنیم. امیدوار باشن به آینده. ما انقلاب‌های صنعتی رو در اون کشور آغاز کردیم. ما به اینها یاد دادیم چطور غذا بخورن، چطور با علم آشنا بشن. ما راه رو برای شما باز میکنیم. سپاسگزارم. تا بعد. بدرود.